تا به حال احساس کردی که به آخر خط رسیدی؟ و یا احساس کردی که دیگه همه درها بسته شدن و هیچ راهی توی زندگیت نداری؟ تو مشکلات غرق شدی و واقعا دیگه داری میشکنی. به عبارتی داری رنج میبری. دوستان، توی این ویدیو میخوایم ما در مورد رنج صحبت بکنیم و اینکه بشناسیم رنج رو و اینکه چطوری باهاش برخورد بکنیم. اصلا رنج چیه؟ برای چی وجود داره؟ برای این قضیه با ما همراه باشید. سلام، من حسام الدین هستم. به کانال من خوش اومدین. تو این ویدیو میخوایم در مورد رنج صحبت بکنیم. یه نگاهی دور و برمون بندازیم، میبینیم که همه افراد یه مشکلاتی دارن. میبینیم آقا یکی هست وضعش خیلی خوبه اما خانواده بدی داره. یکی خانواده خوبی داره، وضع مالیش بده. یکی همه اینا رو داره، یه مشکل دیگه داره، مشکل جسمی داره. یکی دیگه مشکل جسمی نداره، میبینی توی کاراش هی مسائل و مشکلات مختلفی به وجود میاد. به عبارتی همه دارن رنج میبرن. یه مثالی هستش که یه موقعی میزنن، میگن که مثل جهنم ایرانیا میمونه. حالا مسئله دیگه، برای خنده دارم میگم خدمتتون. یه روز قیف هست، نفت نیست. یه روز نفت هست، قیف نیست. یه روز جفتش هست، آتیش نیست و امثالهم. همیشه به هر حال یه جوری یه جای کار میلنگه، جور در نمیاد. دوستان، یه مثالی خدمتتون بگم. ببینید شما وقتی میرید باشگاه ورزشی، تمام اجزایی که تو اون باشگاه قرار دارن همشون اکثرا تو مایه های اینه که شما عضلات تو رشد بدی. اونجا شما در مورد مثلا کتابخونه یا ماشین این چیزا چیزی نمیبینی. اکثرا مسائل دنبل زدنه. یا رستوران که تشریف میبری، تو رستوران معمولا میز هست، کاسه هست، بشقاب هست، غذا هست، اما اونجا شما چیزی از دنبل نمیبینی. شما اونجا بیل نمیبینی، کلنگ نمیبینی. چرا؟ چون اون فضا ساخته شده برای غذا خوردن. باشگاه ساخته شده برای ورزش کردن. جاهای مختلف با همین منظور ساخته میشه. دوستان، خداوند این دنیا رو هم برای این ساخته که ما رشد بکنیم. اینجا قرار نیست ما راحت باشیم، همش خوش بگذره بهمون. اینجا ساخته شده برای رشد و کلید رشد چیزی نیست جز رنج. به خاطر همین شما میبینید توی زندگی همیشه یه گوشه کار میلنگه. چرا؟ چون رنجی توش باید وجود داشته باشه. برای چی؟ برای اینکه شما به واسطه رنجی که داره آگاهیت میره بالا. یه بنده خدایی، یه بزرگی میگفتش که آقا اگر میخوای ببینی خدا دوستت داره یا نه، نگاه کن ببین زندگی چجوریه. اگر زندگی رواله، همینجوری خوب داره میره جلو، همه چیز خوبه، شک کن. چرا؟ چون خدا زندگی رو برای تو روال قرار داده که تو رشد نکنی. چرا؟ چون یه جای کارت میلنگه. اما اگر میبینی تو زندگی مشکلات وجود داره، این نشون میده که خداوند به تو عنایت کرده، به تو توجه کرده و تو رو داره رشد میده به واسطه اون رنج ها. خب با این اوصاف ما متوجه میشیم که اصلا این دنیا سازوکارش بر اساس رنجه. شما نگاه بکنید بزرگان تاریخ رو، افرادی که دارن تحول‌هایی رو ایجاد میکنن و یا تحول‌هایی رو ایجاد کردن، اینا اکثرا رنج‌های بزرگی کشیدن. نمونش امام‌ها، نمونش بودا، نمونش عیسی مسیح، نمونش حضرت موسی، نمونش افرادی که همین الان مثلا تو مناصب مختلف و تو جاهای اساسی و کلیدی قرار دارن. اینا رو نگاه میکنیم این همشون رنج‌های زیاد کشیدن. به واسطه رنج آگاهیشون رفته بالا و به واسطه افزایش آگاهی اینها تونستن به اون جایگاه هایی که شایسته اونهاست برسن. پس شمایی که داری الان رنج میکشی، حواست باشه داری رشد میکنی و باید از خدا تشکر بکنی بابت رنجی که داره به تو میده. چرا؟ چون این رنج برای اینه که تو آگاه بشی. اصلا این دنیا برای اینه که شما آگاه بشی و از خداوند ناراحت نباش. حالا
ما فرض بگیریم این رنج توی زندگی ما به وجود اومده، باید چی کار بکنیم؟ چجوری باش برخورد بکنیم؟ ببینید دوستان، رنج در کل اون چیزی که ما داریم احساسش میکنیم، اینا هر کدوم یک حسن. این احساس ها هر کدوم یک کارکردی دارن، به ما یک علامتی رو میدن. مثلا شما یک سیب خیلی خوشمزه رو میخوری، یک احساسی نسبت به اون پیدا میکنی. این احساس به شما چی داره میگه؟ داره میگه شما لذت باید ببری از این قضیه و شروع میکنی از بهش نسبت بهش احساس خوب داشتن و از اون حس لذت بردن. خب چون این حس خوشاینده برای ما اون حس رو خیلی راحت و ساده میپذیریم. اما وقتی مثلا شما دست میزنی به یه چیزی، مثلا تیزه، به یه خار، این دست شما یک لحظه سوزش توش به وجود میاد، شما یه حسی رو درک میکنی. این حس چیه؟ این حسیه که به شما داره میگه که آقا اینجا ممکنه شما آسیب ببینی. به خاطر همین شما مغزت یاد گرفته وقتی اون حس به شما انتقال پیدا میکنی سریع دستتو بکشی. این کم کم میره تو ناخودآگاهت. وقتی وارد ناخودآگاهت شد دیگه شما در مورد یه سری از حواس فکر نمی کنی، ناخودآگاه واکنش نشون میدی. مثلا دیگه شما فکر نمی کنی که الان این سیب خوشمزه است پس من باید لذت ببرم، و یا به این فکر نمی کنی خب الان این تیزه من باید دستمو بکشم، سریع دستتو میکشی یا از اون سیبه سریع لذت میبری. این میره تو ناخودآگاه. وقتی وارد ناخودآگاهت که شد دیگه کم کم شما به یک مرحله میرسی که دیگه از اون حواس و احساساتی که برای شما به وجود میاد دیگه بهش توجه نمی کنی و ازش سریع عبور میکنی، فقط واکنش نشون میدی. این اتفاقی که توی زندگی ما برای یه سری از مسائل میفته، برای یه سری از رنج ها همین اتفاق میفته. دوستان ما باید متوجه باشیم که یه سری از رنج ها اینها لزوما معنای آسیب ندارن، اینا معنای رشد دارن. پس ما باید اینها رو درکشون کنیم به جای اینکه ازشون فرار بکنیم. مثلا شما رفتی باشگاه ورزشی و داری دنبل میزنی، این عضلات خسته میشه. وقتی که خسته میشه چیکار میکنی؟ واکنش اولیه مغزت اینه که آقا رهاش کن، ولش کن. اما شما به این فکر میکنی، میگی نه من باید اینو ادامه بدم. چرا؟ چون تو این لحظه عضله من داره رشد میکنه. پس از این رنج لذت میبری، سعی میکنی ادامه بدی تا عضلت رشد بکنه. در مورد موارد روحی روانی هم همینه. شما ممکنه مثلا توی خانوادت یک فردی باشه که برخورد با اون شما رو آزار بده، اما شما نمیتونی از اون دوری کنی. چرا؟ چون اون فرد مثلا یکی از افراد درجه یک خانوادته، پدرته، مادرته، برادرته، خواهرته، زنته، بچته. شما میخوای فرار کنی اما نمیتونی. این زندگیه که شما رو در این شرایط قرار داده. شما باید اینجا متوجه باشی به جای اینکه بیای از اون رنج فرار بکنی بهش توجه باید بکنی و حسش بکنی و با حس کردن اون رنج شما یاد میگیری چطوری باهاش بهتر برخورد بکنی، خودتو قوی تر بکنی، روش برخورد باهاش رو یاد میگیری. پس دوستان از همه رنج ها نباید فرار کرد. یه سری از رنج ها توی زندگی میاد سراغ ما که ما به واسطه اون آگاهیمون بره بالا. خب حالا یه سری از رنج ها هستن که این مدلی هستن و توی زندگی ما هست، توی کار ما هست، توی اجتماع هست، توی خانواده هست، توی تحصیل هست، تو تمام عرصه های زندگی وجود داره. این رنج پایان نداره، تا لحظه آخر زندگی سراغ ما میاد. چرا؟ چون خداوند میخواد تا لحظه آخر زندگی شما رو رشد بده، از تمام فرصت ها میخواد استفاده کنه که شما رشد بکنی. شما هم باید اینو بپذیری. تا زمانی که نسبت بهش داری مقاومت میکنی سخت‌تر میشه ماجرا برات. اما لحظه ای که میپذیریش و درکش میکنی و روش برخورد باهاش یاد میگیری رشد میکنی. خب حالا ما میخوایم بیایم نگاه کنیم ببینیم منابع رنج چی هستند، ما به چه واسطه‌ای با چه مسائلی رنج میبریم و نسبت به اونها واکنش‌های درست رو بسنجیم. مرحله اول اینه که ما اینها رو بفهمیم. بعد از اینکه فهمیدیم تو عرصه‌های زندگیمون اینها رو باید عملیشون بکنیم، به کار ببندیم. خب موضوع اول و دلیل اولی که رنج وارد زندگی ما میشه بحث فقدان و یا از دست دادنه. دوستان این فقدان میتونه تو خانواده باشه
این از دست دادن میشه توی خانواده باشه، توی اجتماع باشه، توی زندگی شخصی باشه. شما زمانی که یک چیزی رو دچار فقدان میشی، از دستش میدی و یا اینکه نداریش، این باعث میشه که شما رنج ببری. این رنج به شما چی رو داره میفهمونه؟ داره به شما میفهمونه که آقا همه از دست دادن ها بد نیست، یه موقع های اصلا نداشتن ها خوبه. شما باید به این توجه بکنی. تو این دنیا همه چیز فانیه. شما نگاه بکنید هیچی تو این دنیا نیست که برای شما دائمی بمونه. پس در نتیجه باید اینو متوجه بشید. اگر یه چیزی رو از دست دادید و یا چیزی رو ندارید، باهاش کنار بیایید، بپذیرید شاید اون حالت برای شما بهتره. اصلا هیچی تو این زندگی موندگار نیست، همه چیز میاد و میره. اینو باید درک کرد. هیچی ثابت نیست. دلیل بعدی بحث ترس و اضطرابه. دوستان ترس و اضطراب باعث رنج ما میشه. چرا؟ برای اینکه ما باور نداریم که این زندگی هوشمنده و خداوند همه چیز رو داره کنترل میکنه. هیچ برگی بدون اذن خداوند نمیفته. وقتی ما اینو باور داشته باشیم که هیچ برگی بدون اذن خداوند نمیفته و خداوند همه چیز رو داره کنترل میکنه، پس در نتیجه همه چیز تحت کنترل اونه. کی از خداوند مهربون‌تره به ما؟ کسی جز خداوند نیست. پس در نتیجه ما دیگه اون وقت ترس و اضطرابی برامون وجود نداره. ما باید به خداوند ایمان بیاریم و بپذیریم که خداوند بهترینا رو میخواد و همه چیز تحت کنترل اونه. پس در نتیجه دیگه ترس و اضطراب برای ما معنی نمیده. در همه شرایط خداوند همراه ماست. دلیل بعدی بحث رنج نارضایتی از وضعیت فعلیه که ما داریم. دوستان ببینید، ما در حالت و شرایطی که قرار داریم، این حالت و شرایطیه که خداوند برای ما قرار داده. ببینید ما همیشه میگیم گذشته چیه؟ تقدیره. آینده باید در موردش تدبیر کرد. اما گذشته چیزیه که تقدیر بوده. وضعیت فعلی که ما الان توش هستیم برآیند اتفاقها و مسائلی که در گذشته اتفاق افتاده و یا پتانسیل هایی که در آینده وجود داره. اما چیزی که هست همش اینه که همه اینا تحت نظر خداونده. حالا ما کوتاهیایی داشتیم، این کوتاهی‌ها رو باید بررسی کنیم و اینها رو در آینده ازشون درس بگیریم و در آینده ازش استفاده بکنیم. اما این چیزی که هستش رو باید بپذیریم. ما نمیتونیم هر لحظه همه چیز رو عوض بکنیم، اما ما میتونیم برای آینده تدبیر داشته باشیم. پس در نتیجه اگر از وضعیتی که الان داریم راضی باشیم و رضایت داشته باشیم نسبت بهش، حالمون بهتر میشه و دیگه اون رنجی که وجود داره رو میتونیم خیلی هوشمندانه ازش عبور کنیم، چیزهای خوب رو توش ببینیم و به واسطه این دیدن چیزهای خوب اون رنج برای ما تسهیل میشه. موضوع بعدی که توی بحث رنج هست، بحث درد جسمی یا بیماریه. دوستان درد جسمی یا بیماری جزوی از این زندگیه. ما به واسطه درد جسمی یا بیماری داریم یک سری از مسائل و یک سری از اشتباهات و یک سری از، حالا به قول بعضیا کارما یا گناهان یا هر چیزی رو داریم پاک میکنیم. اینا داره پاک میشه از ما. اینها تاوان اشتباهات ماست. بخشی از این دردهای جسمی هم مربوط به ساختار این زندگیه. به هر حال انسان از دوران کودکی رشد میکنه و کم کم پیر میشه و رو به افول میره. خب تو دوران پیری طبیعتا یه سری دردها و رنجها میاد سراغ آدم. یه سری از دردها و رنجها هم هستش که اصلا اینو مادرزادیه. دوستان اینا جزوی از زندگی، ما باید اینها رو بپذیریم و بر اساس اون بهترین انتخاب‌ها رو داشته باشیم. من اینها رو دارم به شما میگم به این معنا که شما اینها رو بشناسید، بدونید دلایل رنج توی زندگی ما چیه و بر اساس اون بهترین واکنش‌ها رو بتونیم داشته باشیم، بپذیریمشون و باهاشون ارتباط برقرار کنیم، حسشون بکنیم، ازشون فرار نکنیم. این فراره خودش دچار مشکل میکنه ما رو و ما رو وارد دوران تاریکی میکنه که ما دچار عدم آگاهی میشیم نسبت به زندگی. و یکی از موارد دیگه‌ای که هستش، این بسیار مهمه و از دلایل رنج دوستان، بحث نادیده گرفتن احساساتمونه. ما خیلی مواقع یاد نگرفتیم که احساساتمون رو بروز بدیم و یا یه موقع‌های احساساتمون رو سرکوب میکنیم
یه موقعی واقعا یکی رو دوست داریم اما بهش نمیگیم دوستت دارم. یه موقعی از یکی بدمون میاد اما به خودمون میقبولونیم که نه، تو با این که از این بدت میاد باید تو این شرایط خودت رو نگه داری، بپذیری. حالا یه موقعی تدبیرهایی هم داریم، اینها به کنار، اما ما باید یاد بگیریم که احساساتمون رو بروز بدیم. اگر شرایطش هست، اگر شرایطش نیست، حداقل بشناسیمشون، حداقل درکشون بکنیم، سرکوبشون نکنیم. اینها رو باید سنس بکنیم. دوستان، چیزی که حائز اهمیت این وسط اینه که ما منابع رنجمون رو باید بشناسیم و باید درکشون بکنیم، لمسشون بکنیم، ازشون فرار نکنیم. این رنجها رو ببینیم، بریم توشون، سنسشون بکنیم، ادراکشون بکنیم. اینها لزوما چیزهایی نیستن که خیلی بد باشه. یه موقعهایی هستش که زیبایی هایی توی این رنج ها هست، ما باید این زیبایی ها رو درک بکنیم. حتی یه موقعی هستش که ما این رنج ها رو میایم درکشون میکنیم و شروع میکنیم به گریه کردن، برون ریزی داریم، این خیلی زیباست، ازش استفاده بکنید. یه موقعی هست ما احساساتی تو درونمون بوده و سرکوبش کردیم، میریم سراغشون، یه تکونی میدیم، حسشون میکنیم و این احساسات میان بیرون، شروع میکنیم به گریه کردن و اینها رو میریزیم بیرون، خالیشون میکنیم. چقدر زیباست. و تمام منابع رنج همین حالت رو دارن. اگر بتونیم اینها رو درک بکنیم، اگر بتونیم احساسشون بکنیم، میفهمیم که اینها زیادم زشت نیستن، زیادم بد نیستن، بلکه دارن به ما یک آلارمی میدن، دارن به ما میگن که بابا اینجا رو توجه کن بهش، آگاهی نسبت بهش پیدا کن، بشناسش، برخورد کن باهاش و ازش عبور کن آگاهانه. دوستان، رنج چیز بدی نیست. رنج منبع آگاهی ماست، منبع رشد ماست و ما باید با توجه به رنج هایی که توی زندگیمون وجود داره خودمون رو قوی تر کنیم و وقتی که قوی تر بکنیم هی از این کف زندگی میایم بالاتر، آگاهیمون میاد بالاتر و هرچی آگاهیمون بیاد بالاتر اصلا رنج ها کم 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 رنگ میشن، از بین میرن. میرسیم به مرحله‌ای که مثلا آیه بودا بوده، ایشون میگفته که آقا دیگه رنج برای من معنی نداره. و یا بزرگانی که وجود داشتن، ائمه ما، حضرت محمد، حضرت عیسی، حضرت موسی و بزرگانی که وجود داشتن، اینا دیگه براشون رنج معنا نمیداد. اینها اصلا همه چیز براشون زیبا بود. به قول حضرت زینب که توی عمیق‌ترین مشکلات زندگی که تمام خانواده‌اش رو از دست داده بود و تمام مشکلات بهش هجمه آورده بود، میگفت ما رأیتو الا جمیلا، چیزی جز زیبایی نمیبینم. چرا؟ چون رنج دیگه براش معنا نداشت، افقش اومده بود بالا و همه چیز رو داشت میدید، چقدر هم زیبا میدید. ما هم باید به اون مرحله برسیم، ظرفیتش رو داریم، توانش رو داریم، فقط باید توجه بکنیم و با این توجه و درک اینها حتما به اون جایگاه میرسیم. اون موقع است که همه چیز زیباتر میشه، اما آگاهانه. امیدوارم این ویدیو به درد شما خورده باشه و شما بتونید از رنج هاتون عبور بکنید و درکشون بکنید و از این بنبست هایی که احساس میکنید توش قرار گرفتید عبور بکنید آگاهانه. هیچ رنجی پایدار نیست تا زمانی که شما بهش توجه بکنید. موفق باشید. یا حق.